تا حالا شده به این موضوع فکر بکنین که شاید قبل از این زندگی دیگه ای داشتین؟ مثلا یک جنگجو در دوران باستان بودین یا شاید یک دانشمند معروف. اصلاً امکان داره روح ما بعد از مرگ دوباره برگرده و در بدن دیگه ای زندگی کنه؟ امروز قراره در مورد یکی از عجیبترین و بحث برانگیزترین باورهای تاریخ بشر صحبت کنیم و اون هم تناسخه. اما این فقط یک افسانه قدیمیه یا پشتش واقعا شواهد علمی و دینی داریم؟ اگه کنجکاو شدین تا انتهای ویدئو با من باشین، چون جوابهایی که میشنوین شاید دیدگاهتون رو برای همیشه عوض کنه. بریم سراغ اصل موضوع. تناسخ یعنی چی؟ تناسخ یا به زبان ساده تر بازگشت روحه. این ایده‌ایه که وقتی آدم میمیره روحش در یک بدن جدید دوباره به دنیا میاد. این باور در خیلی از فرهنگ‌ها وجود داره، از هند و چین گرفته تا مصر باستان و حتی قبایل بومی در آفریقا. برای مثال در آیین هندو اعتقاد دارن که روح انسان‌ها در یک چرخه به نام سامسارا گیر کرده و فقط وقتی از این چرخه رها میشه که به کمال برسه. به نظر شما آیا این باور فقط یک داستان قدیمیه که برای تسکین ترس از مرگ ساخته شده یا شواهدی پشتشه؟ حالا که مفهوم تناسخ رو فهمیدیم، شما فکر میکنید روح انسان میتونه جاودانه باشه؟ نظرتون رو در کامنت ها برای ما بنویسید. خب حالا ببینیم ادیان مختلف درباره تناسخ چی میگن. اول از همه بریم سراغ آیین‌های شرقی مثل بودیسم و هندوئیسم. این ادیان معتقدند که روح انسان بعد از مرگ بر اساس کارما یا اعمال خوب و بدش در زندگی جدید متولد میشه. مثلا اگه آدم خوبی باشین در زندگی بعدی ممکنه یک آدم موفق و خوشبختی باشین، اما اگه بد باشین خب شاید تبدیل به یک حیوان بشین یا یک زندگی سخت داشته باشین. بیاین با هم بریم سراغ دین اسلام. در دین اسلام تناسخ به طور کلی رد شده. قرآن به وضوح میگه که انسان فقط یک بار زندگی میکنه و بعد از مرگ به سوی خدا برمیگرده. و در آیه‌ای از قرآن اومده که هنگامی که مرگ یکی از آنها فرا رسد میگوید پروردگارا مرا بازگردانید، شاید در آنچه ترک کردم عمل صالحی انجام دهم. و در پاسخ به او گفته می شود هرگز. این سخنی است که او به زبان می آورد. این ترجمه آیه 99 و 100 سوره مؤمنونه. اما جالبه بدونید که بعضی از فلاسفه غربی هم به نوعی به تناسخ اشاره کردند. مثلا افلاطون معتقد بود که روح انسان قبل از تولد جاهای دیگه ای رو دیده و به همین دلیل بعضی چیزها رو به طور ناخودآگاه یادش میاد. تا اینجا درباره دیدگاه‌های دینی صحبت کردیم، ولی حالا بریم سراغ علم. آیا دانشمندان هم درباره تناسخ چیزی میگن؟ جالبه بدونید که یک دانشمند معروف به نام دکتر ایان استیونسون سالها روی این موضوع تحقیق کرد. او زندگی کودکانی رو بررسی کرد که ادعا می‌کردن خاطرات زندگی قبلیشون رو به یاد میارن. بعضی از این کودکان حتی میتونستن اسم مکانهایی رو بگن که هیچ وقت نرفتن یا آدمهایی رو توصیف کنن که هرگز ندیدن. اما علم همیشه منتقدان خودش رو داره. خیلی از دانشمندان معتقدن که این خاطرات میتونن نتیجه تخیلات ذهنی یا تأثیر محیط باشن.
از طرف دیگه دانش نوروساینس هم میگه که مغز ما گاهی خاطرات اشتباهی ایجاد میکنه که میتونه شبیه به خاطرات زندگی قبلی به نظر برسه. حالا شما چی فکر میکنید؟ این شواهد براتون قانع کننده بود یا هنوز شک دارین؟ یکی از معروفترین داستان‌های تناسخ داستان پسری در هند بود که میگفت توی زندگی قبلیش یک مغازه‌دار بوده. جالب اینجاست که اون تونست اسم مغازه، آدرس و حتی خانواده‌اش رو بگه و وقتی محققان بررسی کردن دیدن که این اطلاعات کاملاً درسته. و اما منتقدان خیلی ها معتقدن که این داستان ها میتونن ساخته ذهن آدم ها یا حتی شایعه باشن، ولی آیا واقعاً همشون اینطوری هن؟ لطفاً نظراتتون رو در کامنت ها بنویسین که آیا اینها واقعیه یا تخیلی؟ خب حالا که هم از دیدگاه دینی به تناسخ نگاه کردیم و هم از دیدگاه علمی، به نظر میاد که این موضوع همچنان پر از سوال و ابهامه. شاید هیچ وقت نتونیم جواب قطعی بگیریم، اما چیزی که مهمه اینه که ما از این زندگیمون بهترین استفاده رو ببریم. عزیزانم، اگه این ویدیو براتون جذاب بود حتما ویدیو رو لایک کنین و نظراتتون رو برامون در کامنت ها بنویسید و اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین الان کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو برای دوستان خودتون ارسال کنید. تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشین. در پناه خدا، بدرود.